مایکل مک‌کارتی موسیقیدانی است که هم در آواز و هم در سازهای کوبه‌ای مهارت دارد. وی به همراه نامزدش در ماه فوریه اجرای شنیون را در شهر نورفولک ایالت ویرجینیا نگاه کردند. اما اکنون آمدند تا بار دیگر این برنامه را در این هفته در لینکلن سنتر واشنگتن دی سی ببینند. آقای مک‌کارتی تحت تاثیر مضمون معنوی شنیون قرار گرفته است. این حقیقت که همه ما از آن بالا به اینجا آمدیم، اینکه دنیا را تعالی بخشیم و سطح آگاهی بشریت را افزایش دهیم، اینکه به همه کمک کرد به یاد بیاورند که موجوداتی الهی هستند و اینکه همگی باید این کار را انجام دهیم. او میگوید تکنوازی ساز ارهو یا ویولون چینی دو سیمه حس عمیقی را در درونش بیدار کرد. مثل کلیدی بود برای زندگی گذشتم، برای درک من از روحم و تجربه شخصیم. دورهای زیادی از زندگی را در فرهنگ‌های مختلف پشت سر گذاشتم و به خاطر تربیت و نظم معنوی درونم آنها همچون خاطراتی به یادم می‌آیند. خانم کریست نقاش و مجسمه‌سازی است که به رقص علاقه خاصی دارد. او در لینکلن سنتر در مراسم پذیرایی ویژه از افراد برجسته یک تابلوی نقاشی را به هنرمندان شنیون کرد. وقتی شاهد چنین اشکال و حرکات هستید که با رقص این هنرمندان خلق می شود، گویی واقعا بهش را برای ما روی زمین به تصویر می کشند. به همین خاطر برای دوباره دیدنش هیجان زده بودیم و فکر نمی کنم هرگز از آن خسته شویم. خانم کریس می گوید که هر دو چنان از تماشای شنیون لذت بردن که در نظر دارن تور شنیون را شهر به شهر دنبال کنند.